درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک موتیف بسیار جذاب و زیبا. موتیف توت فرنگی هستش که هم خود شکوفه توت فرنگی داره به همراه 4 تا توت فرنگی کوچیک و بزرگ در کنارش و یک حاشیه بسیار زیبا. یک کار فوق‌العاده میشه برای ست آشپزخونه. میتونید از اون استفاده کنید به عنوان دستگیره. من هنوز پشت بافت رو چیزی نزدم، ولی میتونید هم پارچه ببافید یا یک موتیف از الگوی موتیف مادر بزرگ بافت بزنید و یک دستگیره بسیار زیبا داشته باشید و یا پتوی نوزاد ببافید، کوسن ببافید، هر چیزی که دوست داشته باشید. اندازه این موتیفمون 15 سانتی متر هستش. با کانوا آکریل بافت زدم و قلاب شماره 3 میلی. کار بسیار زیبایی هستش. امیدوارم که از این بافت هم خوشتون بیاد. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب کانال هم یادتون نره. همچنان با من همراه باشید با 10 ها مدل آموزش جدید و جذاب دیگه. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. برای شروع بافتمون یک حلقه جادویی میزنیم و با یک زنجیره اون رو فیکسش میکنیم. میایم در اون حلقه شروع به بافت میکنیم. 5 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 و 5. نخ حلقه رو میکشیم، کامل نمیکشیم، یه مقدار نخمون حلقمون آزاد باشه. در ادامه بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم و در ادامه با همین رنگ یک زنجیره میزنم. یک بار دیگه میخوام پایه کوتاه ببافم روی این پایه کوتاه هایی که بافتیم. میایم تو خود حلقه پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 تا پایه کوتاه روی پایه کوتاه‌های روی 5 تا پایه قبل بافته شد. حالا نخمون رو اینجا قطعش میکنیم. در واقع میتونید اول بست بزنید بعد قطع کنید. به این صورت باید یک حلقه به این شکل ما داشته باشیم. برای شروع رج بعدی من میام، دقت کنید 10 تا پایه کوتاه بیشتر نداشته باشید. همون جایی که بست زدم به این صورت وارد میشم و یک پایه متوسط میبافم و در ادامه همینجا میام 3 تا پایه بلند میبافم. میخوایم گلبرگمون رو شکل بدیم. 1 2 3. همونجا یک پایه متوسط میبافم. میام در پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم و این الگو رو تکرار میکنم. پایه بعد یک پایه متوسط، 3 پایه بلند و همونجا یک پایه متوسط دیگه میبافم. میام روی پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم و به این صورت ادامه میدم. در نهایت ما باید 5 تا گلبرگ داشته باشیم. در آخر رنج گلبرگ هامون که بافتیم پایه آخر یک پایه کوتاه بافته شده. میایم بست میزنیم روی اولین پایه متوسطی که بافته بودیم و نخمون رو اینجا قطعش میکنیم و میبریم پشت بافتمون نخ اضافه‌مون. حالا من در ادامه اون رو تمیزکاریش رو انجام میدم. میشه شکل بافتمون. برای شروع رج 4 با رنگ سبز کارم رو ادامه میدم. روی پای کوتاه هامون قرار هست بافت بزنیم. پای کوتاه در نظر داشته باشید، پای زیرش رو به این صورت
میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم، پای کوتاه کشیده. 1 2 3 زنجیره میزنم، گلبرگ‌ها رها میشه، میام پای کوتاه بعدی دوباره به همین صورت یک پای کوتاه کشیده میبافم. 1 2 3 زنجیره میزنم و اون رو تکرار میکنم. کوتاه بعدی یک پایه کوتاه و 3 زنجیره. بعدا میتونیم گلبرگ ها رو به این صورت بیاریم روی زنجیره ها، یعنی زنجیره ها میاد پشت بافت قرار میگیره به این صورت و کاملش میکنیم. خب به این صورت من بافتم کارم رو، این هم پشت بافتم هست. 3 زنجیره زدم، میام بست میزنم روی، میام توی فضای زنجیره‌ای یک پایه بست میزنم و گلبرگ‌ها رو همونطور که گفتم به رو میارم. حالا در این فضای زنجیره‌ای 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه متوسط. با همین رنگ باید ادامه بدیم و همونجا 5 تا پایه متوسط میبافم. 1 2 3 4 و 5 که با این 2 تا زنجیره میشه 6 تا پایه متوسط. به کوتاه دیگه کاری ندارم، وارد فضای زنجیره بعدی میشم. 6 پایه متوسط رو تکرارش میکنم. 2 3 4 5 و 6. توی همه فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم و 6 تا پایه متوسط میبریم. در آخر رنج ببینید شکل کار من به این صورت هست. میام بست میزنم روی زنجیره دوم شروع رجم که به عنوان یک پایه متوسط بافته بودم. برای شورج ششم با همین رنگ ادامه میدم. یک زنجیره میزنم روی همین پایه یک پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم روی 3 تا پایه بعد هم هر کدوم یک کوتاه. 1 2 و 3. پس من اینجا 4 تا پایه کوتاه بافتم. 1 2 3 4. خب میام پایه بعدی 2 تا پایه کوتاه میبافم. 1 و 2. در واقع رج رو افزایش پایه هام رو افزایشی رفتم و ادامه میدم. 1 2 3 4 تا کوتاه تکی بافتم. پایه بعد 2 تا پایه کوتاه می بافم. ادامه میدم. 1 2 3 4 پایه کوتاه تکی. پایه بعد 2 تا پایه کوتاه یک جا می بافم و به این صورت الگو رو ادامه میدم. در آخر رنج 2 تا پایه کوتاه تکی بافتم و میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم و یک زنجیره رو نخم رو اینجا قطعش میکنم به این صورت. برای شروع رج بعدی رج هفتم عذر میخوام با رنگ جدیدمون. ببینید رنگی هست که من اینجاها استفاده کردم. میایم از روی یکی از پایه ها، فرقی نمیکنه. به این صورت میخوام پایه بلند ایستاده شروع، فرقی نمیکنه، از هر جایی که دوست داشتید وارد میشید و یک پایه بلند ایستاده میبافید. میام روی پایه بعد 2 تا پایه بلند یک جا میبافم. 1 و 2. پایه بعد یک پایه بلند یک زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند بعدی 2 پایه بلند بعدی یک پایه بلند. حالا 3 زنجیره و از ابتدا اون الگو رو باید تکرارش کنم به این صورت که میام روی حالا 3 تا پایه رو من اینجا رها میکنم. 1 2 3 پایه رها. پایه بعدی که میشه پایه بستم، میام اینجا روی پایه 4 یک پایه بلند میبافم. پایه بعد 2 پایه بلند یک جا. 1 و 2. پایه بعد یک پایه بلند یک زنجیره.
پایه بعد، یک پایه بلند بعدی، دو پایه بلند و بعدی یک پایه بلند. 1 2 3 زنجیره میزنم، تکرار میکنم الگوم رو. 1 2 3 پایه رها، پایه بعد یک پایه بلند میبافم و به همین صورت الگوی گفته شده رو میام تکرارش میکنم. در پایان رنج میشه شکل بافتمون. 3 تا زنجیره میزنیم، 3 تا پایه داریم که این 3 تا پایه رها میشه و بست زده میشه روی اولین پایه بلندی که بافتیم و نخمون رو اینجا کاتش میکنیم. ببینید این میشه شکل بافتمون در پایان رنج. برای شروع رنج هشتم با رنگ سرخابی قرار هست خود توت فرنگی ها رو بافت بزنیم. وارد میشم، میام از فضای یکی از فضاهای تک زنجیره‌ای وارد میشم و 3 پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 و 3. 3 زنجیره میزنم. توی رنج سبز رنگمون اینجا که بافتیم، توی رنج ششم زیر این زنجیره ها اینجا قرار هست بافت بزنیم. این 3 تا پایه‌ای که رها کردیم پایه وسطی 1 2، روی پایه دومش شروع به بافت میکنیم، پایه دوبل میبافیم. 1 2 3 4 و 5. 5 تا پایه دوبل اینجا بافتم. این زنجیره ها رو ببینید پشتش رها هست و در ادامه 3 زنجیره میزنم. این پایه بلند ها رها میشه، میام در فضای تک زنجیره‌ای 3 پایه بلند میبافم و الگو رو تکرارش میکنم. 2 و 3. 3 زنجیره میزنم، پایه بلند ها رو رها میکنم، میام این قسمت توی رنج ششم پایه های رها شده روی پایه دومش شروع به بافت پایه دوبل میکنم. 5 تا پایه دوبل اینجا میبافم. 1 این صورت 5 تا پایه دوبل که بافتم 3 زنجیره میزنم، پایه ها رها میشه، میام در فضای تک زنجیره 3 تا پایه بلند میبافم و این الگو رو دور تا دور ادامه میدم. در آخر رنج من اومدم بست زدم، نخم رو قطع کردم. بعد شروع رنج نهم بافت رو ادامه میدیم. میایم روی این پایه های توی رنج هفتم، این پایه بلند هایی که اینجا رها شده روی این پایه بلند ها میخوایم بافت بزنیم. 4 تا اینجا داریم، 4 تا اینجا. پایه اول از این سمت، پایه آخر از این سمت رها میشه، روی این 6 تا پایه بافت زده میشه. در ابتدا میام روی، گفتم این پایه اول رو رها میکنم دیگه، پس میام از روی پایه دومش نخم رو وصلش میکنم، یک پایه بلند میبافم. پایه بعدیش یک پایه بلند، 2 تا پایه بلند بافتم و روی پایه بعد 2 تا پایه بلند یک جا میبافم. 1 و 2. 2 زنجیره میزنم، ادامه میدم، میام سمت دیگه بافتم، روی اولین پایش 2 پایه بلند میبافم. 1 و 2. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. پایه آخر هم که گفتیم رها میشه. به این صورت و یک زنجیره حالا میزنم، میام پشت این پای دوبل ها، این فضای زنجیره‌ای که تو همون رنج هفتم هست، اینجا یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم، همونجا یک پایه بلند، یک زنجیره میزنم، دوباره میام روی بافتم، این قسمت پایه اولش رو رها میکنم، از روی پایه دوم الگو رو تکرار میکنم. 1
و دو تا پایه هر کدوم یک پایه بلند، پایه بعدش 2 تا پایه بلند یک جا می بافم، 2 زنجیره میزنم، میام این قسمت اولین پایه 2 تا پایه بلند اینجا می بافم و 2 تا پایه بلند تک به این صورت، یک زنجیره میزنم، میام پشت بافتم، دوبل ها رو میخوابونم پشت بافت، فضای زنجیره‌ای، یک پایه بلند هم رنگش هست، 3 زنجیره همونجا، یک پایه بلند یک زنجیره و میام روی بافتم این قسمت الگو رو به همین روش تکرار میکنم. ببینید این پشت بافتمون هست، این هم که روی بافتمون. کامل کنیم. این قسمت این پایه دوبل هایی رو که اینجا بافتیم میام پشت بافت توی فضای زنجیره‌ای قبل دوبل ها. خب اینجا میام نخم رو میام یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم. حالا میام روی بافتم روی اولین پایه دوبلم یک متوسط برجسته از رو میبافم، دوبل دوم یک متوسط ساده به این صورت و پایه دوبل سوم 5 تا پایه بلند می بافم، 1 2 3 4 و 5. روی پای دوبل بعدی یک پایه متوسط و دوبل آخر یک متوسط برجسته از رو می بافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، میام پشت بافت دوباره توی فضای زنجیره همرنگ هستش، یک پایه کوتاه می بافم، 1 زنجیره میزنم. حالا این پایه هایی که ببینید اینجا بافتیم از زیر این فضای زنجیره‌ای کامل مشخص است اینجا که این میشه یک توت فرنگی کوچولو برای ما. خب این 3 تا پایه رو هر کدوم به صورت از روی اولین پایه برجسته از رو یک پایه متوسط میبافم، 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم، میام پشت بافتم توی نخ همرنگ فضای زنجیره یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم. دوباره از ابتدای رج باید الگوم رو تکرارش کنم. میام روی پای دوبل ها، پای دوبل اول یک پایه متوسط به صورت برجسته از رو میبافم، پایه بعد پایه دوم یک پایه متوسط، پایه سومش 5 تا پایه بلند می بافم، 1 2 3 4 و 5. پایه بعدی یک پایه متوسط، پایه آخر دوبل ها یک پایه متوسط برجسته از رو می بافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، فضای زنجیره پشت بافت یک پایه کوتاه می بافم، 1 زنجیره میزنم، دوباره میام این قسمت این 3 تا پایه بلندی که بافته بودم هر کدوم یک متوسط به صورت برجسته از رو می بافم، 1 زنجیره میزنم، پشت بافتم فضای زنجیره یک پایه کوتاه، 3 زنجیره و بافت روی پای دوبل ها رو به این صورت کامل میکنم. برای شروع رج 11 دوباره با رنگ سبز بافت رو ادامه میدیم، میایم روی پایه کوتاهی که قبل از این 3 تا پایه متوسط برجسته بافتیم. ببینید این پایه متوسط ها این پایه کوتاهی که اینجا داریم. خب روی این پایه کوتاه میام ابتدا یک پایه کوتاه میبافم و 2 زنجیره میزنم. حالا میام روی این 3 تا پایه
یک نخ میگیرم، میخوام یک خوشه ببافم. به این صورت روی 3 تا پایه. بله. 1 فقط نخ میگیرم، 2 و 3. 1 2 3 4 5 6 با این اصلی 7 تا نخ دارم. خب همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، یک خوشه میبافم، 2 زنجیره میزنم. میام روی کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم، حالا 3 زنجیره میزنم. میام روی ببینید این پایه متوسطا رو کار ندارم، روی این پایه بلندهایی که من اینجا بافته بودم میخوام یک خوشه ببافم. روی پایه بلند سوم 1 2 3 این گندمی بافته لوپ پشتی رو به این صورت میگیرم و با 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم، 2 زنجیره میزنم، اون رو 3 بار تکرار میکنم. همونجا 1 2 یکی میکنم، 2 زنجیره، یک بار دیگه تکرارش میکنم، 1 و 2 به این صورت و در ادامه 1 2 3 زنجیره میزنم. میام روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه دیگه میبافم. ببینید شکل بافتو یه گوشه کار هست و تکرار میکنم. از ابتدای رج 3 زنجیره میزنم، یه متوسطا نخ میگیرم روی هر کدوم، چون که پایه متوسط هست به این صورت. از روی اولی یک نخ، بعدی یک نخ و بعدی به این صورت. حالا همه رو با هم یکی میکنم و 2 زنجیره میزنم. میام روی پایه کوتاه هم یک پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره میزنم، دوباره میرسم به این قسمت پایه بلند. به پایه متوسطا کار ندارم. روی پایه بلندها 1 2 3 روی پایه بلند سوم لوپ پشتی با 2 پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم، 2 زنجیره میزنم، اون رو 3 بار توی این قسمت تکرارش میکنم. به این صورت و 1 2 3 زنجیره میزنم روی پایه کوتاه، یک پایه کوتاه میبافم. ببینید شکل بافتمون به این صورت در. حالا 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه متوسطا بافت رو تکرار میکنم. ببینید قبل از این خوشه‌ای که قرار هست روی پایه متوسطا ببافیم 2 زنجیره، بعدش هم 2 زنجیره، بعد از این پایه کوتاه 3 زنجیره، بعد از این خوشه‌ای که میبافیم هم 3 زنجیره. اینجا رو اشتباه نکنید و به همین صورت ببینید میشه شکل توت فرنگیمون. الگو رو کامل میکنم. خب برای شروع رج 12 دوباره با رنگ شماره 5 کار رو شروع میکنیم. یک گره سر قلاب داریم. ببینید بافت رو ابتدا بگم از کجا شروع میکنیم. این گوشه بافتمون از فضای دوم زنجیره‌ای. ببینید این یک فضا، این 2 فضا، فضای دوم 2 زنجیره گوشه. بافت رو به این صورت شروع میکنم و 3 پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3 خوشه رها میشه. فضای بعدی 2 پایه کوتاه میبافم. حالا میخوام بافت انجام بدم توی رج 9 این پایه هایی رو که رها کرده بودیم، دقیقا هم رنگش هست. میام روی این پایه، این 4 تا پایه که اینجا رها شده، پایه اولش یک پایه 2 بار نخ سر قلاب، یک پایه دوبل میبافم. همونجا کنارش یک پایه بلند، یک دوبل، یک پایه بلند کنار هم بافتم و پایه بعدی یک پایه بلند، پایه بعد هم یک پایه بلند می بافم.
پایه بعد یک پایه متوسط میبافم. حالا میام این خوشه‌ای که اینجا بافتم یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم و ادامه میدم. این قسمت به معکوس دوباره تکرار میکنم. پایه اول توی رج نهم پایه هایی که رها شده. ابتدا یک پایه متوسط، 2 تا پایه بلند، 1 روی 2 تا پایه و 2. پایه آخر ابتدا یک پایه بلند میبافم، 2 بار نخ سر قلاب، همونجا یک پایه دوبل میبافم. ببینید این توت فرنگیمون از اینجا به این صورت میزنه بیرون. حالا میام در فضای زنجیره‌ای قبل از گوشه 2 پایه کوتاه میبافم. خوشه رها میشه در اولین فضای زنجیره گوشه. 3 پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم، خوشه رها، فضای بعدی 2 پایه کوتاه و الگو از ابتدای رج رو تکرارش اینجا 3 پایه کوتاه و الگو رو تکرار میکنم. فضای بعدی 2 پایه کوتاه میبافم و میام این قسمت توی رج نهم ابتدا یک پایه روی اولین پایه یک پایه دوبل میبافم و همونجا کنارش یک پایه بلند میبافم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند و پایه آخر از این قسمت یک پایه متوسط میبافم و دور این خوشه رو میگیرم، یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم، الگو رو تکرار میکنم. یا روی رج نهم پایه اول یک پایه متوسط، بعدی یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند و پایه آخر از این دسته ابتدا یک پایه بلند، همونجا یک پایه دوبل میبافم. فضای زنجیره قبل گوشه 2 پایه کوتاه، اولین فضای زنجیره گوشه 3 پایه کوتاه، 2 زنجیره، خوشه رها، فضای بعد 3 پایه کوتاه و به همین صورت من الگو رو تکرارش میکنم. ببینید شکل بافتمون دقیقاً به این صورت در میاد. در آخر رج 2 زنجیرمون رو زدیم، بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم، 1 زنجیر نخمون رو کاتش میکنیم. این میشه شکل بافتمون به این صورت تا به این قسمت بافت. برای شروع رج 13 با رنگ زرد بافت رو شروع میکنیم. میایم از یکی از گوشه های بافتمون فضای 2 زنجیره‌ای و یک پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه. این میشه گوشه بافت من و توی این رج از روی اولین پایه شروع به بافت میکنم. روی همه پایه ها یک پایه کوتاه میبافم و به این صورت الگو رو ادامه میدم. به فضای زنجیره گوشه هم که رسیدم، توی فضای زنجیره گوشه درست مثل چیزی که اینجا بافتم، یک کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه و اون رو کامل میکنم. برای شروع رج 14 با رنگ سفید که رنگ شماره 2 هست بافت رو شروع میکنم. ببینید این فضای زنجیره‌ای گوشه رو در نظر داشته باشید. از این به بعد 1 2 پایه رها روی پایه سوم، این فضای گوشه هست. 1 2 پایه رها، پایه سوم یک پایه کوتاه میبافم و در ادامه 1 2 پایه رها، پایه سوم 5 تا پایه بلند یک جا میبافم. 1 2 3 4 و 5. 1 2 پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 پایه رها، بعدی 5 پایه بلند. این الگو این قسمت باید 3 بار تکرار بشه و 5
به این صورت. یک بار دیگه هم تکرار میکنم. 1 2 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه، 1 2 پایه رها، بعدی 5 تا پایه بلند. به این صورت 1 2 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه. حالا میرسم به گوشه بافتم. ببینید 2 تا پایه برام میمونه. 1 2 رها میشه در اعضای زنجیره گوشه. پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 6 و 7 میشه فضای گوشمون. و الگو رو تکرار میکنم. 1 2 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه، 1 2 پایه رها، بعدی 5 تا پایه بلند میبافیم و الگو رو به همین صورت دور تا دوره کارمون تکرارش میکنیم. تو فضای زنجیره گوشه همونطور که گفتم فقط 7 تا پایه بلند بافته میشه. ببینید این میشه گوشه بافتمون و اون رو کامل میکنیم. خب برای شروع رج 15 میام با رنگ سبز بافتم رو ادامه میدم. ببینید دوستان، ما قرار هست توی این رج روی لوپ سوم پایه ها بافت بزنیم. ببینید این گندمی کار رو اگه در نظر داشته باشید، لوپ اول، لوپ دوم یک کوچولو بچرخونید، این پشت میشه لوپ سوم. ما قرار هست روی لوپ سوم بافت بزنیم. خب حالا که جاش رو فهمیدیم، بیایم قسمت هفتایی گوشه 1 2 3 4 روی چهارمین پایه لوپ سوم بافتمون رو از پشت بافتمون میگیریم و گوشه بافت رو کامل میکنیم. 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه کوتاه میبافم. همین میشه گوشه بافتم. بیام روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم. همچنان اصلا کلا این رج روی لوپ سوم بافتمون هستیم. به این صورت 1 و 2. پایه بعدی 1 پایه متوسط میبافم. پایه بعد که میفته روی پایه کوتاه، به این صورت میام زیر خود پایه کوتاه رو میگیرم، 1 پایه بلند کشیده میبافم و ادامه میدم روی 3 تا پایه بعد. روی این 5 تا هستم. ابتدا پایه اولش رو 5 تایی ها، پایه اول 1 پایه متوسط میبافم و 3 تا پایه کوتاه. 1 2 و 3. پایه پنجم از این دسته 1 پایه متوسط. دوباره روی پایه کوتاه زیرش رو میگیرم، 1 پایه بلند کشیده. روی 5 تایی بعدی اولین پایه، 5 تایی اولی آخریش هر کدوم 1 متوسط و 3 تای وسط هر کدوم 1 پایه کوتاه بافته میشه. 1 2 و 3. پایه پنجمش 1 پایه متوسط، پایه کوتاه 1 پایه بلند کشیده. ببینید این میشه شکل بافتم و اون رو ادامه میدم تا به گوشه بافتم برسم. خب به این صورت بافتم، رسیدم به 7 تایی گوشه. به 7 تا که رسیدم، پایه اولش دوباره مثل همونی که بافت میزدیم. پایه اول لوپ سوم 1 پایه متوسط میبافم. 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه. 1 و 2. پایه بعدی، پایه چهارم، دوباره میشه گوشه بافت من. پس 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه کوتاه و تکرار از اول رج. 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه، 1 و 2. پایه بعد، پایه هفتم در واقع هستش،
یک پایه متوسط و روی پایه کوتاه یک پایه بلند کشیده به این صورت. خب و این الگو رو دور تا دور کارمون کامل میکنیم. خب رج پایانی بافتمون رو میخوایم بریم این حاشیه دوری رو که بافتیم دوستان. خب من میام از گوشه بافت برای رج پایانی یک پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم همونجا یک پایه کوتاه و از روی اولین پایه شروع به بافت میکنم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم و به این صورت رج رو به پایان میرسونم. در گوشه باف همونطور که گفتم یک پایه کوتاه 2 زنجیره، یک پایه کوتاه بافته میشه. خب حالا برای دونه های توت فرنگی رو این رو ببافیم دوستان میتونید هم البته من نخم الان یه خورده با خود کانوا میبافم، میتونید نخ نازکتر هم بگیرید، میتونید فقط یک کوکای کوچولو بزنید یا اینکه به این روشی که من میگم با توی گلدوزی به اون فکر میکنم گره فرانسوی میگن، به این صورت سوزنمون رو در میاریم، دوباره برمیگردیم همونجا. نخم چون که ضخیم هست 2 بار بیشتر نمیچرخونم روی سوزنم، ولی اگه نختون ظریف بود میتونید 3-4 بار اون رو انجام بدید. دستم رو اینجا میذارم و نخم رو به این صورت میکشم و در ادامه همون جای بافت که سوزن رو در آوردم این قسمت میبرم پشت بافتم و به این شکل گره فرانسوی اینجا میزنم. میتونید میگم با نخ ظریف‌تر ببافید که یه خود ظریف‌تر در بیاد. دوباره میایم این قسمت و به همین روش تکرارش میکنیم. یک بار دیگه هم میگیرم. البته دیگه میتونید همونطور که گفتم کوک بزنید، یک کوک کوچولو یه خورده میکشم و دوباره میبرم پشت بافتم به این صورت. خب حالا تمیزتر با حوصله و دوباره اینجا این پشت نخ رو گره میزنم، میام روی توت فرنگی بعدی الگو رو تکرارش میکنم. خب عزیزان این هم از پایان آموزش موتیف توت فرنگیمون، یک کار بسیار جذاب و زیبا. امیدوارم که از بافت این کار زیبا هم خوشتون بیاد. یه نکته ای رو هم بگم، اگه دوست داشتید اون رو تبدیل به دستگیری کنید، بعد از اینکه این گره های فرانسوی رو زدید حاشیه بافت رو برید و زیر و روی بافت رو که یک موتیف مربع ساده با الگوی مادر بزرگ ببافید برای پشت بافتتون و بعد اون حاشیه رو برید و یه چند تا زنجیره هم بزنید و اون رو تبدیل به یک دستگیری بسیار زیبا کنید. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.